10 دقیقه از بامداد گذشته است. جناب آقای دکتر سید محمد مرندی، کارشناس مسائل سیاسی و راهبردی، مهمان من هستند در استودیو. سلام عرض می‌کنم. خیلی خوش آمدید آقای سید عزیز و ممنونم که دعوت ما رو مجدد پذیرفتید. خوبین، سلامتین؟ الحمدلله، شکر. چه خبر احوال؟ خبری نیست، همه چیز عادیه. همه چی آروم، همه چی عادی. بسیار خوب. این خبر اخیر رو شنیدید الان اومد روی خروجی خبرگزاری‌ها؟ البته شما که خبر از دست در نمیره، دارم میگم که به بینندگان شما بگید. گفتن. چی؟ همکاران شما گفتن. آه. من مشغول بودم اینجا داشتن گریم میکردن منو جوون کنن. این چروک مروکا رو پنهان کنن. خدا حفظت کنه. نه بابا، دوستان شما گفتن. الحمدلله خوشگل و خوشتیپ. نه بچه‌ها فقط پودر میزنن که این نوره چیز نکنه، رفله فارسیش چی میشه، بازتاب نده مثلا، یه همچین چیزایی. وگرنه شما که سیدید و نورانی الحمدلله. گفتن که ترامپ گفته که من تشخیص دادم که خودمون یه مدت دیگه هم تمدید بکنیم این بحث مثلا آتش بس. چرا اینطوری کرد؟ اون که داشت تا نیم ساعت پیش دیگه گفتش میزنیم میتره کنیم زیر ساختار رو از بین میبریم. ایران اگه گوش نده نمیدونم فلانه چنانه. این جورای مختلف میشه تفسیر کرد. منم که نمیدونم که تو ذهن این آقا چی میگذره و بالاخره هم میشه تفسیر کرد که نگرانه. بالاخره فرمانده موشکی فرمودن که کشورهای حاشیه خلیج فارس بایستی با صادرات نفت و لابد گاز هم خداحافظی بکنن. خب این پیام خیلی جدی هست. طبیعتاً خب رژیم اسرائیل هم آسیب جدی میبینه، ولی این رژیم ها برای اقتصاد جهان و برای اقتصاد غرب جایگاهشون خیلی مهمه و بنابراین زدن اینها آسیب جدی به غرب و به خصوص آمریکا وارد میکنه. خب این میتونه یه دلیلش باشه. یه دلیلش هم میتونه این باشه که آمریکایی‌ها امیدوارن که یه گفتگویی بالاخره در بگیره. حالا اون که جای خود، ولی مثلا بستن خلیج فارس رو این باعث بشه که ما کوتاه بیایم، که من فکر میکنم که با توجه به اینکه الان نزدیک 2 ماه که هستش که دنیا با مشکل نفت و گاز و محصولات پتروشیمی و کود شیمیایی اینا مواجه هست، اون مشکلاتش سریعتر بروز بکنه تا مشکلات ما. فکر نمی کنم زمان به نفع اون باشه، و خصوص با توجه به اینکه ما خیلی از کارامون رو میتونیم با کشور همسایه انجام بدیم و در این چند ماه درآمد نفتی خیلی بالایی رو کسب کردیم. طبیعتاً برای کشور مشکله و از طرف دیگه هم نمیشه بهش اعتماد کرد. یه وقتی دیگه که ایشون یک حرکت نظامی رو شروع کرد، برای همین جمهوری اسلامی ایران بایستی آماده باشه. ولی ببینید من فقط یه نکته رو عرض می‌کنم، چون یکی از همکاران شما یه سوالی از من کردن، سوال خیلی خوبی بودن، اتفاقا همین بزرگواری بود که بودن که گریم کردن. خب گفتن چرا ما نرفتیم اسلام آباد؟ آره سوال خوبیه دیگه. خب چرا نریم؟ بله. من عرضم به ایشون این بود که کار خوبی کردیم که نرفتیم. کار خوبی کردیم دفعه قبل رفتیم، این دفعه کار خوبی کردیم که نرفتیم. چرا؟ به خاطر اینکه دفعه قبل که رفتیم اونها به اصطلاح چارچوب مذاکرات رو قبول کردن که اون طرح 10 ماده ایران باشه. حالا اینکه بهش عمل کردن یا نه یه بحث دیگه است. بالاخره کل دنیا دید که روز اول ترامپ گفته که بایستی ما تسلیم بشیم، بعد نزدیک به 40 روز که گذشت عملا جلوی دنیا گفت اون چی که تو میگی باشه، ما همون روش بحث می‌کنیم. خب این تمام دنیا برداشتش این بود که ما پیروز شدیم و این خیلی مهمه. بله. و کشورهای مختلف دنیا نگاهشون نسبت به آمریکا و ما عوض شد. چرا این دفعه به صلاح نبود؟ به خاطر اینکه آمریکاییان توافق رو نقض کردن. توافق به اصطلاح آتش بس که نقض شد یعنی به تعهدات خودش عمل نمیکنه. خب اگر ما علیرغم اینکه این به توافقات عمل نمیکنه بریم اونجا، این چه پیامی رو میده؟ پیامش اینه که دفعه بعد هم ما میشینیم با شما یه سری توافقات جدیدی رو
باش به اصطلاح اعلام میکنیم، تو هم بازم در آینده به اونها عمل نخواهید کرد. وقتی که اجازه میدی که توافقات اولیه رو اجرا نکنه و بعدش هم تنبیه نشه، دوباره میری باش میشینی و توافقات جدیدی رو انجام میدین، خب باز هم انجام نمیده دیگه. یعنی میدونی که برداشتش این خواهد بود که شما ضعیفین، با ضعف آمدید. حالا چرا جمهوری اسلامی ایران اینقدر دیر اعلام کرد؟ گفت هنوز تصمیم نگرفتیم. به خاطر اینکه منتظر بوده ببینید که آمریکایی‌ها حاضرن رفتارشون عوض بکنن، این به اصطلاح حرکاتی که در کنار خلیج فارس انجام میدن و مانع از عبور و مرور کشتی میشن، آیا اینو میخوان بهش ادامه بدن؟ خب فرصت داده به آمریکایی‌ها. یعنی چی؟ یعنی اینکه جمهوری اسلامی ایران مایل مذاکره بکنه به شرطی که اون به تعهدات عمل بکنه. حداقل نقض آتش بس رو انجام بله دیگه. بنابراین برای ما اون چیزی که ملاکه اینه که آتش بس نقض نشه. الان هم شده، ما هم نمیتونیم تشویقشون بکنیم. من فکر میکنم واضحه، مثل این میمونه که من این لیوان رو به شما بفروشم، شما به من 100,000 تومان پول بدین. حالا 100,000 تومان نمیارزه، ولی به هر حال 100,000 تومان مثلا من 100,000 تومان ازتون میگیرم، لیوانو بهت نمیدم، بعد یه لیوان دیگه میارم میگم اینم بهت میفروشم، میگه اول برو این یکی رو پس بده، بعد بیا یه معامله جدیدی رو انجام بده. آقای دکتر، ما چون بچه‌ها دارن زیرنویس میرن که بینندگان دیگری هم به ما بپیوندن، اگه اجازه میدید ما یه بخشی رو ببینیم، چون دیگه از وسط صحبت مجبور نشیم که تکرار بکنیم. یه بخشی رو ببینیم که زیرنویس هم کار خودشو بکنه، تو شبکه‌های اجتماعی هم پیام گذاشتیم، بیننده‌هامون بیشتر شن، بعد صدای در واقع صحبت من هستم که کسی اضافه نمیشن، تازه میرن جای دیگه میگن خب نه اینطوری نیست. خیلی ممنونم که همراه هستید بینندگان محترم. با دکتر مرندی داریم صحبت می‌کنیم، فکر کنم 50 دقیقه 60 دقیقه. بفرمایید. تو کتاب گینس بنویسن که برای اولین بار پلیس تو تاریخ کل دنیا تونسته هواپیمای جنگی بزنه، تونسته کاری بکنه که اونا عملیات هلیبرنشون کلا با شکست مواجه بشه. بچه‌هایی که در حین مأموریت خودشون با رؤیت خودشون وقتی دیدن که هواپیماهای دشمن اومدن تو منطقه و قصد نشستن دارن، رگبار آتش رو به سمت اینا گشودن و باعث شد که اینا کلا مأموریت هلیبرن خودشونو و مأموریتی که حالا قبل پیش بینی کرده بودن کلا رها کنن و با یه هواپیما کلا از اونجا خارج بشن. هواپیماهایی که مونده بود و هلیکوپترهایی که مونده بود و مجبور شدن خودشون منهدم کنن و کاملا این قطعاتی که الان دارید دست من می‌بینید اینا همه قطعات اون هلیکوپتراست. نترس از این که دارد روبرویت ناو می‌آید، که دارد سوی الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. باید تو کتاب گینس بنویسن پلیس این کشور، بچه‌های یگان ویژه، بچه‌های یگان‌های تکاور برای اولین بار هواپیمای جنگی زدن. دشمن دنی به سر که خوب میزنی، نمیبینی به ایران باز هم طاغوت برگردد. بله، گزارش برادر اعظم آقای سید صادقی رو ملاحظه کردید که از برای بچه‌های شاید معدود، شاید تنها فردی از برای بچه‌های فراجه باشه که حداقل من میشناسم تو میدونه، تو رسانه خیلی خیلی شجاع و شیردله و رفته بود اصفهان. این تیکه‌های باقی مونده هلیکوپتر و هواپیمای آمریکایی‌ها بود که توی نمایشگاهی آورده بودن تهران و داشت راجبش توضیح میداد.
و اینکه دم بچه‌های فراجامون گرم که گفتش تکاورای فراجا هواپیمای نظامی آمریکا رو بهش ضربه زدن و سقوط کرد. برگردیم به گفتگو با جناب آقای دکتر مرندی. آقای دکتر اگر از بخش قبل صحبتی باقی مونده بفرمایید، وگرنه من راجع به توییت امروز بعد از ظهرتون یه سوال ازتون دارم. من عرضی ندارم. خدا شما رو حفظ کنه. چقدر شما مهمون خوبی هستید. هیچ اصرار ندارید که حتما صحبت کنید. چیزی ندارم بگم. نه شما فوق العاده. میگم حالا زمانی که جنگ موشکامون میخوره تو سرشون همه فرار میکنن، جنگ هم نیست، شما توییتاتون میزنه اونور رو چیز میکنه، خلاصه منفجر میکنه. دیدم یه دو نفر چی نوشتین اصلا؟ من دیدم اونور خیلی واکنش درست کرد که تحلیلگر دو ایرانی نفر اینجا هم خیلی ظاهرا از من عصبانی شدن. حالا دیگه از دست شما عصبانی شدن. آره. واسه همین توییته از این تیپ های خاصی که میگن که برام خوشحال نیست. ببینین من یه نکته رو عرض کنم خدمتتون. میفرمایید. بله. ببینین اون چیزی که من عرض کردم تو این توییت که سر صدا کرد تو اونور خلیج فارس و جای دیگه این بود که من توصیه کردم به مردمی که تو این کشورهای حاشیه خلیج فارس هستن اینه که برن. بله. چرا که اگر آمریکا بخواد ضرباتی به ما بزنه ما هم متقابلا میزنیم. اگه به زیر ساختای ما بخوان آسیب بزنن ما هم آسیب میزنیم. بله. و خب اونور خلیج فارس تا چند هفته دیگه خیلی گرم میشه. اگه برق نداشته باشن که دیگه نمیشه اونجا زندگی کرد. مردم یا الله من هر وقت میام اینجا سرفه ها شروع میشه. همین الان یکی از همکارانتون قبل از جلسه اومد به من این چیزی گفت. عرض شود حضورتون که ولی نه الان اینطوری که شما دارید تعریف میکنید نیست. شما نوشتید که آقا هوا گرم میشه اونور طاقت نمیارید ما بزنیم هیچی نمیمونه. شما حواستون به سرفه هاتون بود. من داشتم همینو میگفتم. نه من اتفاقا کامل شنیدم. ارشد هوا اونجا خیلی به شدت گرم میشه. بله. خب اگه برق نداشته باشن تو این کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس نمیشه زندگی کرد. حالا چرا اینو میگم؟ ببینید اگه من سخنگوی وزارت خارجه بودم، اگه من وزیر خارجه بودم، اگه رئیس جمهور بودم که اینا نمیگفتم که. چی میگفتین؟ نه اون نقش دیگه ای داره. من یک شهروندم. یک جایگاه سیاسی. منم همه میدونن که من شهروند عادی ام، حقوق بگیر دولت نیستم. یعنی کارمند دولت هستم. بله. ولی حقوق بگیر برای این کارا نیستم. برای خودم دار بده. بله. چرا که اگر مردم اونور بترسن فشار میارن به حکامشون یا اگه حکامشون بترسن اونا میارن فشار میارن به آمریکایی‌ها. بله. که آقا کوتاه بیا شهر درست نکن ما گرفتار میشیم. ولی اگه نه منم مثلا مثل سخنگوی وزارت خارجه بنویسم خب دیگه باید همش بگم برادران خوبمون در حاشیه خلیج فارس مثلا من اگه جای اون بودم همین کاری که الان آقای دکتر بقایی میکنه من اون کارو میکردم. بله. اگه من دیپلمات بودم، اگه کارمند وزارت خارجه بودم، همون توییت هایی که الان میبینین که سفارتخونه های ما دارن انجام میدن که کار تمیز این دفعه انصافا از گذشته خیلی بهتره. یعنی در گذشته ما این کارها تو سفارتخونه ها نمیدیدیم. اگه من جای اونا بودم همینا رو مینوشتم. این چیزی که من مینویسم و نمینوشتم. کما اینکه علل قاعده خیلی از این اگه جای من بودند حرف منو باید مینوشتن. خلاصه وقتی اونور تهدید میکنه یک عده باید اینور تهدید کنه. نفعی برای من که نداره. اتفاقا همه با من دشمن میشن، قطری‌ها با من دشمن میشن، همه اینا که با من بد میشن. برای همین این چیزها نفع داره برای ما به خاطر اینکه وقتی طرف مقابل حس میکنه که تهدید جدیه خب محاسباتشون تغییر پیدا میکنه، تلاشاشون برای جلوگیری از بحران بیشتر میشه. ولی میگم خودش فکر کنم امروز بعد از ظهر یه اندازه یه شلیک موشک خرمشهر 4 اونجا صدا کرد. بیچاره که نبود. فرمانده آقای موسوی، سردار موسوی، ایشون ظاهرا گفتن که اینا که تو همسایه حاشیه جنوبی خلیج فارس خلاصه حسابش کار خودشون داشته باشن که اگر بزنیم دیگه نفت نخواهند داشت. گازم حالا من بهش اضافه میکنم. منظور هم گازم هست. خب این چرا اینو میگن؟ برای اینکه اونها بیشتر تلاش بکنن تا فاصله از آمریکا پیدا بکنن. بیشتر تلاش کنن مانع شرارت ترامپ بشن. بنابراین کار عاقلانه است. متشکرم از شما.
ابتدای صحبت گفتید که یه ذره خبر از سمت ما دیر اعلام شد و حالا منطقی خبر؟ همین که ما نمیریم مذاکرات. گفتیم شما گفتید ما دیر اعلام کردیم، آخرین فرصت هم به آمریکایی‌ها دادیم. آره دیگه. و آره ولی بنابراین نشون میده که ما نه دنبال این هستیم که مذاکره نشه، نه بله. بیش از حد دنبال این هستیم که هر جور شده مذاکره بشه. یه تعادل خوبی برقراره. ولی راجع به دور اول مذاکرات که برگزار شد یه انتقاداتی وجود داشت به تیمی که همراه گروه مذاکره کننده ما بود، اما از خبرنگارا و تحلیلگرا آقای دکتر که خبری آنچنان نیومد، تحلیلی آنچنان نیومد. اون طرف برعکس خیلی بحث رسانه ایشون قوی بود و دائم خبر و تحلیل و اینها ازش میومد. پرسش هم اینه که اولا چقدر این انتقاد رو وارد میدونید؟ اگر وارد میدونید پیشنهادی دارید، یا اگر وارد نمیدونید راجبش یه ذره گپ بزنیم، استدلال بکنیم. من خیلی نمیتونم اظهار نظر بکنم، چون بنده وقتی از من خواستم برم اونجا به عنوانی که یه فردی که با خبرنگاران طرف باشه رفتم و خب تمام روز من داشتم مصاحبه میکردم، غالباً با خبرنگاران پاکستانی بود. بله. خیلی اطلاع ندارم که دیگران چی میکردن، ولی چند نفر رو که دیدم اتفاقاً چند نفر از همراهان داشتن بیشتر از من با خبرگزاری های غربی و عربی مصاحبه میکردن، یعنی خیلی فعال بودن. من آدم بیکار اونجا ندیدم، البته نظارت بر کسی نداشتم، مسئولیتی نداشتم که ببینم که کی داره بیشتر کار میکنه و کی کار نمیکنه. ولی اینو در نظر داشته باشین که به طور سنتی برد خبرگزاری اونها بیشتر از مال ماست. یعنی خب متاسفانه تو داخل کشور هم اونها نفوذ کلام دارن. ترامپ مثلا یه حرفی رو میزنه یا یکی از این خبرگزاری‌ها یه حرفی رو میزنه، زود تو داخل کشور میپیچه. بالاخره اونها هم رسانه‌های فارسی زبان زیادی دارن، هم رسانه‌های انگلیسی زبان دست خودشونه. خب فضا سازی زیاد میشه. ولی به نظر من بعد کار نکردم. میگم من مسئولیتی نداشتم، ولی هم این جوانایی که اونجا بودن، آقایون و خانم‌ها، به نظرم اومد که فعالن. حالا نمیدونم که حالا ایراد از چه جهت هست. ولی ببینید تو مذاکراتی که داره میشه، این که مثلا آقای دکتر قالیباف که به نظر من خیلی هم کارش قوی و خوب بود، از اون با اون فهم اندکی که دارم، قرار نیستش که 2 دقیقه یه بار بیاد گذاری، اینا محرمانه است. بله. و این جمهوری اسلامی ایران نمیخواد که یک حرکتی رو انجام بده، یک حرفی رو بیرون درس پیدا بکنه که آخرش بی زیان خودمون باشه. بنابراین شاید بعضی وقتا زیادی احتیاط بکنیم، دیرتر طرف ما خبر بدن، ولی ما که به مذاکره کنندگان خودمون که اعتماد داریم. بله. یعنی آقای دکتر قالیباف که فرمانده جنگ بودن، از جوانی جونشون رو به خطر گذاشتن، برادر خودشون هم تو جنگ شهید شد. من فکر نمی کنم که ما مثل ایشون داشته باشیم الان، یا بهتر از ایشون داشته باشیم. مثل آقای دکتر لاریجانی که به هر حال نقش خارق العاده رو ایفا کردن در اون مقطع و پاداششون هم گرفتن. و خب دکتر باقری و دکتر عراقچی، اینها هم شایستگی خودشون دارن. ما باید به اینا اعتماد کنیم، خیالمون هم راحت باشه. هر چقدر ما میبینیم که مثلا الان ترامپ گفتش که معلوم نیست با کی طرفم، یا مثلا اینها در داخل خودشون مشکل دارن. آره دچار مشکل. هر وقت این چیزا رو از اینها میبینید، معلومه که خودشون مشکل دارن. وگرنه کاملا روشن بود اونجا که بودیم که انسجام بوده، منسجم بوده. آقای دکتر قالیباف هم یه شخصیت قوی هم هستن، مدیریتشون قویه، این طرف هیچ مشکلی نداره. من اول برنامه ازتون پرسیدم، حالا اینکه الان آتش‌بسی یه طرف رو اعلام کرد، شما هم چند تا گزاره و نکته گفتید، ولی چون الان بولتون هم میگه که مواضع هیجانی ترامپ باعث شده که مذاکره کننده‌های ایرانی بفهمن آمریکا مضطربه. چرا؟ اون که میگه من قوی ترین ارتش رو دارم، نیرو هوایی و دریایی ایران رو زدم، اتفاقا نشون میده که طرف مقابلمون منسجم نیستن. اگه طرف بولتون درست باشه که هیچ، اگه دروغ باشه پس معلومه انسجام اونها ندارن. یعنی در هر حال این نشون میده که ضعف و مشکلات در اون طرفه. و اینکه داره تلاش میکنه بگه که ایرانیا
دچار مثلا تشتت و اختلاف. خب اینکه بولتون اینو نمیگه. نه بولتون اتفاقا آره. داره میگه که انقدر این هیجانی داره رفتار میکنه، ایرانی‌ها دیگه تقریبا فهمیدن که این آدم مضطربیه و آروم وایسادن و دارن تماشا این میکنن. پس نشون میده که طرف ما منسجمه، طرف ما عاقلانه رفتار میکنه و باعث میشه که ترامپ به این شکل واکنش نشون میده. بنابراین این رسانه فارسی زبان یا توییت های ترامپ یا این پست های سوشال میدیای ترامپ اگه به با دقت بهشون نگاه بکنیم بیشتر نشون میده که شرایط اون طرف بحرانجه. بله، حالا بحران یا بالاخره با مشکلات مواجه، امکان داره بحران هم باشه، ولی این طرف خبری نیست. خدا رو شکر. آقای دکتر از مذاکرات اسلام آباد یه چیزی بگین. مردم خیلی خوبی داریم، واقعا بی‌نظیرن، ولی منم که مسئولیتی ندارم، ولی گاهی اوقات مثلا میرم تو خیابون تصورشون بر اینه که من یه کاری ام توییت میکنن، سر صدا میکنیم، فیلم میکنم، من اتفاقا که از من خوششون نمیاد میگه این مردی که چه کاره است، ولی دقیقاً همین میگن و اشکال نداره، من که مشکلی ندارم. اتفاقا نشون میده که تو جمهوری اسلامی همه حرفا رو میشه زد. من وقتی که از حالا تو حاشیه میرم، وقتی که ما از اسلام آباد برگشتیم با قطار آمدم تهران از مشهد، بعد تو به اصطلاح توی میدون راهن که منتظر بودم بعضی آمدن محبت میکردن، یا آقای ما کلی به من دریوری گفت و رفت. خب بگه دیگه، حالا مثلا الحمدلله تعالی کسی ترسی نداره تو این مملکت که حرفشو بزنه. ولی عرض شد حضورتون که مردم مثلا شبا گاهی اوقات نگران میشن، میگن اینا اینجا کوتاهی کردن، اینجا مردم نباید خیلی به این حرفا توجه بکنن. ما یه شورای عالی امنیت ملی داریم، یک رهبری داریم، آیت الله خامنه‌ای بالا سرشونه، آیه دکتر قالیباف و دیگر مسئولین، حالا چون این پرونده مربوط به ایشونه، اینا زیر نظر ایشونن. آیه دکتر قالیباف قبل از سفر کاملا با ایشون هماهنگ کردن خودشونو. درست. و مثلا وزیر خارجه یه توییتی میزنن، مثلا یه دی زود برداشت میکنن که این چرا اینجوری گفت، ما واگذار کردیم، ما کوتاه آمدیم، از همچین چیزی نبود. حالا شاید ما از نظر رسانه‌ای خوب جمهوری اسلامی خوب کار نمیکنه، که جمهوری اسلامی هیچ وقت تو حوزه رسانه فوق العاده قوی نبوده متاسفانه، ولی بالاخره وقتی که قرار بود که ما بذاریم یه سری از کشتی‌ها عبور کنن، چرا نکردیم؟ چون اسرائیل آتش بس رو نپذیرفت، در حالی که جزء تعهدات بود. خب مثل همین الان که ما نرفتیم به خاطر اینکه اونا به تعهدات عمل نکردن، ما قبلا گفتیم به تعهدات خودمون عمل نمی‌کنیم تا این آتش بس رو رعایت بکنه. خب نکردیم، آخرش قبول کرد. درسته؟ خب وقتی که قبول کرد و اجرا کرد این جنایتکار نتانیاهو، آیه دکتر عراقچی گفت خب باز میشه تنگه هرمز، ولی نگفت که هر کی میتونه بره، همون گفت اتفاقا گفت یه فرایندی داره. خب معنیش همینه که محدودیت خواهد بود که یه تو توافق بوده. خب عرض شد حضورتون ولی از همونم به قول شما بعضی استفاده کردن که یه مثلا اختلافی درست بکنن، شاید که مثلا میتونست مثلا توییت جوری دیگه بنویسن، شاید مثلا ما بایستی افراد دیگه زودتر تو رسانه‌ها مردمو مثلا آماده میکنن، ولی حرف غلطی نزدن. قرار بود که این آتش بس که رعایت کرد طرف مقابل، ما این کار رو انجام بدیم. بعد چرا برگشتیم انجام ندادیم؟ به خاطر این نبود که حرف دکتر عراقچی غلط بود، به خاطر این بود که ترامپ گفت ولی من محاصره رو برنمی‌دارم. گفتم خب اگه برنمی‌داری این نقض آتش بسه، بنابراین ما انجام نمیدیم. این کار عجیب و غریبی این وسط از طرف ایران بله، یعنی بر اساس اون چارچوبی که تعریف شده عمل شد. خوبه، خیلی خوشحالم که این توضیحات رو از جناب عالی داریم میشنویم، به خصوص که شما چون میگید که چند بارم تاکید کردید که مسئول نیستید، چرمندید و آره به عنوان کسی که میرم تو خیابون مردم میگن که اینو بگو اونو بگو، من با ارتباطی با آقایون ندارم. اتفاقا تنها جایی که ارتباط دارم موقعی است که تو اون هواپیما بودیم داشتیم میرفتیم. و اینم بهتون بگم، این واشنگتن پست یک مقاله‌ای توش نوشتن که
توش نویسنده نوشته بود که این مذاکره کنندگان ایرانی رو بکشید. بله ترور کنید. و ترور کنید. و اونجا که بودیم بعد اینکه مذاکرات بالاخره به اون نتیجه نرسید، دوستان برای این تصور بودن که تو بازگشت امکان داره مشکل ایجاد بکنن، ولی همه سوار شدن، همه آمدن، مردان جوان، زنان جوان، همه آمدن و ماشاءالله مثل بقیه مردم که زیر موشک راهپیمایی میرفتن، این دوستان همه با روحیه خیلی خوب به اصطلاح به ایران بازگشتن و خیلی خوش آمد که این تو این جماعت این همچین روحیه‌ای بود. عجیب نیست توی روزنامه مثلا رسمی تو آمریکایی که می‌نویسه این گروه ترور کنید، این اصلا قابل پیگیریه. یعنی ببین این اگه ما خودمون گاهی اوقات میدونیم بعضی از این جوان‌ها که رفتن تو آشوب‌ها و اینها شرکت کردند و اشتباه کردن، اینها تحت تاثیر این رسانه‌ها یه فارسی زبان قرار میگیرن، اونها میگن ما اونا دموکراتیکن، اینا خودشونو دارن به دنیا نشون میدن. الان به عنوان مثال همین 2-3 روز پیش یه خانم فکر میکنم تو آلمان یک فکر کنم تو فضای مجازی دیدم که یه خانم تو آلمان پلیس آمد بهش گفتن که اگر بگی from the river to the sea Palestine shall be free میره زندان، میبره زندان. بعدشون گفت خب اگر من بگم from the river to the beach مثلا ساحل به جای دریا بگم مثلا کلمه رو یعنی تهدیدش میکنه. پلیس آلمان میگه تو این جمله رو بگی ما بازداشتت میکنیم که فلسطین آزاد میشه، کل فلسطین آزاد میشه. این شرایطه. یا مثلا تو انگلیس تو سال گذشته به خاطر پستای که راضی نسبت بهش نبودن دولت و حکومتشون 10,000 نفر زندان رفتن. حالا چقدر زندان رفتن نمیدونم، مثلا بازداشت کردن مثلا چند ساعت بعد، من اینا رو بلد نیستم. ولی این توهمی که یه عده‌ای داشتن به نظر من یواش یواش داره از بین میره. از همه مهمتر اینی که ترامپ این همه مثلا گفت من ایران رو چنین میکنم و نابود میکنم تمدن. من کاری با ترامپ ندارم. شما یک خبرنگار غربی دیدین که بگه که این جنایتکاره؟ یک رسانه غربی از به اصطلاح گاردین و نیویورک تایمز گرفته تا مثلا فاکس نیوز و برایت بارت دیگه یک دونه‌ش اومده بگه که با به اصطلاح تیترای بزرگ که این مرد جنایتکاره؟ نه، هیچ کس. هیچ از این خبرنگارای مشهور محکوم نکردن. چرا؟ یعنی میگه که همشون تو همون فضای فکری که حاکمیت غرب فاسده. ببخشین بعضی از دوستان بهشون برمیخوره، اینها فاسدن، اینا به اصطلاح فرق چندانی با هم ندارن. شاید یه عده‌شون از ترامپ خیلی بدشون بیاد، شاید از رفتار ترامپ با مهاجرین تو آمریکا هم خوششون نیاد، ولی تو در بحث‌های امپراتوری و بحث‌های صهیونیسم ببینین همشون شبیه همن. من یه گاهی اوقات با این آی پیرس مورگان تو تلویزیون کلکل داریم با هم. از من هم خوشش نمیاد، هر دفعه میاد منو دعوت میکنه که حال منو بگیره بیشتر از بعد حالش گرفته میشه. دکتر من خواهش میکنم دوستان، بحثی که دیروز باش داشتم، دیروز بود یا پریشب بود؟ دیروز بود، باش داشتم که منتشر شد ببینم. من گفتم که آیا حالا برن نگاه کنن. من گفتم یه خلاصه‌ایشو ببین ایشون ادعا میکنن تو ایران دیکتاتوری مطلقه و کسی اجازه حرف زدن نداره. حتی تو تلویزیون هر دفعه میگه یه انتقادی از ایران بکن، تو جرئت نمیکنی انتقاد از ایران بکنی به خاطر اینکه تو رو میکشن. اینو میگه. اینا حالا شما تو اتوبوس بشینی تو ایران، تو مترو بشینی، تو تاکسی ببینی مردم به بالا تا پایین، بالاتر از بالا. حالا دیگه اینجا راحت گاهی اوقات طرف ناراحت میشه با خدا در میفته دیگه، چه برسه با بنده خدا. ولی اینو میگه. ولی من یه سوالی ازش کردم، 3 بار ازش کردم تو همین دیروز، برن دوستان نگاه کنن. گفتن شما حکومتی که بر اساس حالا نژاد ethno supremacist به اصطلاح مثلا قوم محور باشه یا و حکومتش بر این اساس باشه مشروع میدونی یا نه؟
گفت من منظور شما رو نمیفهمم. فهمید گفتم و دوباره گفتم حکومتی که بر این اساس، گفت من خیلی به اسرائیل ایراد میگیرم به خاطر تصویب قانون اعدام فلسطین. گفتم اینا بنداز دور. حتی با این کلمات نگفت. گفتم حکومت، نه فلان قانون، نه فلان دولت، نه فلان فرد، حکومتی که نژادی باشه حاضر نشد جواب بده. و بعد شروع کرد من توهین کردن و مثلا شما 10,000 نفر تو خیابون قتل عام که همش می‌خواست موضوع رو عوض بکنه. که من تا آخر بحث ولش نمی‌کردم. یعنی گفتم اینا رو میگی برای اینکه اون جواب ندی. و البته من گفتم خوب شد راجع به اون 10,000 نفر گفتی که ترامپ همین 2 هفته پیش خودش گفت سلاح‌ها رو ما سلاح فرستادیم. اگر اینا همینجوری تظاهر کننده عادی بودند و این از کجا میدونه که به کی بده اسلحه رو؟ اگه اینها آموزش ندیده باشن برای چی؟ یعنی افراد خودشو دارن تو ایران. ولی کاری با اینا ندارم. این حاضر نشد بگه. دوستانی که تصور میکنن که تو انگلیس و آمریکا آزادی بیان هست، این آیه پیرس مورگان، حالا ما قدیما نمیدونم جوانای اینو میگن، ما قدیما میگفتن کپ کرد، سنگین 3 بار بهش گفتم حاضر نشد جواب بده. حاضر نشد بگه چنین حکومت. بعد بهش گفتم اگر راجع به حکومت نژاد پرست در آفریقای جنوبی و سفیدسیاه این شما یکی این جوابو به شما میداد، فوراً بهش حمله میکردی، فوراً محکومش میکردی. ولی راجع به اسرائیل جرئت نمی‌کنی این کارو بکنید. بنابراین این آزادی بیان نه حرفه. اینجا مطمئن باشین که با همه دشمنی‌ها، با همه توطئه‌های خارجی، این همه بالاخره غربی‌ها تو داخل کشور ما تلاش میکنن نفوذ بکنند و خرابکاری بکنن. وضعیت ما از این جهت از اونا بهتره. اونا نه کسی از خارج تهدید میکنه، نه کسی تروریسم اونجا رو به صدای کشور را ترویج میکنه، نه پولی از این خارج میره اونجا برای به اصطلاح حتی تلویزیون‌های ما اونجا پخش نمیشه، همش تحریمه. بنابراین دوستان جوانمون یک کمی بیشتر فکر بکنن راجع به بعضی از این مسائل. تصویرسازیشون آقای دکتر گفتید دیگه، خودتون صداشون بلندتر عوض میشه. یعنی تو همه جای دنیا، الان تو دنیا دارن میگن که الان ایران خیلی محبوب شده در سراسر دنیا، در سراسر دنیا. و مردم میگن که اگه ایران اینقدر بده، تو این 47 سال که گفت اینا بدن، اینا چنینن و حقوق بشر و حقوق زنان و نمیدونم تروریسم و بمب اتمی و اینا، چرا فقط اینا با نسل کشی مخالفن؟ به شماها که اینقدر آدمی خوبی هستین و حقوق بشر و همینا رو، چرا شما دارید طرفداری از نسل کشی میکنید؟ الان این به اصطلاح ادعایی که قبلا اینا انجام میدادن و کلی تأثیر میذاشت، دیگه تأثیر سابق رو نمیذاره. بلکه تو خود آمریکا کم نیستن کسانی که طرفدار مان تو جنگ. مستنداتش هم هست، یعنی تو کانال‌های مختلف که من دعوت میشم خودشون به من میگن. کانال‌های مشهور که به اصطلاح مخاطب زیاد داره خودشون میگن، من نمیگم. من بر اساس فرمایشات افرادی که من دعوت میکنن که تو برنامه‌هاشون این حرفا رو میزنن، من اینو به شما میگم. متشکرم. راجع به رژیم صهیونیستی صحبت کردیم، حالا اصلا ناخواستم پیش اومد. به نظرتون حالا که ترامپ مثلا میگه که من دوباره تمدید میکنم، اون اولا خودش قابل پیش بینی هست که مثلا پایبند باشه؟ و بعد اسرائیلیه به نظرتون میمونن پای صحبت ترامپ؟ چون همین الان هم نقض پراکنده آتش‌بس رو دارن تو جنوب، تو لبنان. ولی کلا میخوام ببینم که نظرتون راجع به رفتار اسرائیل احتمالاً تو این چند وقت چیه؟ ببینین اصلا نه رو نتانیاهو میشه حساب باز کرد، نه ترامپ. امکان داره همین امشب حمله کنه، امکان داره نکنن. ولی ببینین همه درگیری‌های ما با آمریکا و اسرائیل و این کشورهای در پیت همسایه، همینا یه طرف، دعوای اصلی سر چیه؟ سر خلیج فارسه. سر اینه که این سوخت و این کالاها به بازارهای جهانی نمیره و هر روز که این وضع ادامه پیدا میکنه، بحران جهانی تشدید میشه. این سلاح اصلی ماست که اگه آمریکایی‌ها رفتارشون رو متعادل نکنن، چه بجنگن با ما، چه در حالت نه جنگ نه صلح باشه، چه در حالت آتش بس باشه،
این دست ماست و این اهرم فشار ماست. موشک‌های ما منهدم میکنه، پهپادهای ما منهدم میکنه، پدافند ما آزار میده دشمنا. همه این سلاحایی که داریم همه اینها باعث میشه که ما بتونیم این نیروی دریاییمون، نیروی هواییمون، خلبانانمون، همه اینا که به اصطلاح خودشونو به خطر میندازن، نیروی انتظامیمون که کار بزرگی رو انجام دادن، بسیجی‌ها که کار، همه اینا برای اینه که این تنگه هرمز دست ما باشه و در این گرفتن این تنگه هرمز حالا من که نمیگم کشور گشایی خوبه، ولی از گرفتن چند تا استان برای ما ارزشش بیشتره و باعث شده که ما در برابر دشمن دست بالا رو داشته باشیم. ولی این پر سر صدا نیست، یعنی مثلا چیزی نیستش که بگین که نگاه کن من اونو منفجر کردم، چیزی منفجر نمیشه. ولی حالا نمیدونم کلمه خوبیه نه، ولی مثل موریانه ساختار اقتصادی حاکم بر جهان که بیشتر دست غربی‌ها بوده اینا رو میخوره و خب اون موشک میزنه مثلا فلان پل ما رو خراب میکنه، ما میگیم عجب، ولی این داره به همه زیر ساختای اونها به شکل اساسی ضربه وارد میکنه. برای همین اینقدر ترامپ با ما مسئله داره و برای همین الان تازه آمده مثلا خلیج فارس رو بسته. به نظر من که خیلی جاهلن، چون اگه میخواست این کار بکنه باید از روز اول این کارو میکرد، ولی نکرد. الان ما 1 ماه و نیم بیشتر ما تجارتمون کردیم، نفتمون رو با قیمت بالا صادر کردیم، تازه این جاهل به فکرش افتاد که این کارو بکنه. خلاصه این تنگه هرمز اتفاق تاریخی برای کشور. آقای دکتر ببینید بعضیا معتقدن که ترامپ اساساً نتانیاهو اساساً یه برنامه‌ای در ذهنش بود که باید با ایران سرشاخ بشه، به هر دلیلی اصلا کاری ندارن و چون خیالش راحته که آمریکایی‌ها و اروپایی‌ها تأمینش میکنن، حتی دغدغه قیمت سوخت و انرژی و اینا رو هم خیلی نداره. بنابراین اون میگه که حالا ترامپ درگیر تنگه هرمز بماند یا نماند، من اینجا سعی میکنم با ایران رو در رویی بکنم، زورآزمایی بکنم. آمریکایی‌ها هم که متعهدن به امنیت من، به اصطلاح این جمله‌ای که دارن میگن، و به هر شکلی که شده میان پای کار من. از این جهت دارم ازتون سوال میپرسم که رفتار اسرائیل الان احتمالاً چه تغییری خواهد کرد، ضمن اینکه زمزمه‌هایی به گوش رسید که حتی کشورهای خود حاشیه خلیج فارس دارن فکرایی میکنن که تنگه هرمز رو هم بتونن یه جورایی آقای دکتر دور بزنن. نمایندگان مجلس ما هم بعضی وقتا تصریح دارن که موقعیت حالای تنگه هرمز شاید بتونیم بگیم که همیشگی نیست، اونا دارن سعی میکنن خط لوله عبور بدن، نمیدونم ببین چقدر طول میکشه. اونم الان مگه پولی اصلا دارن که بخوان این کارو بکنن؟ چی طول میکشه؟ همین خط لوله و اینا؟ آره دیگه، بالاخره الان بحران نقدینگی دارن. این هیچ بحثی است برای سالهای بعده. ما هم تا اون موقع به اصطلاح بارمون رو بستیم. عرض شود حضورتون. بعدش هم به هر حال همیشه به این خلیج فارس نیاز دارن. ببینید من فقط اینو عرض بکنم خدمتتون که بحران نقدینگی یعنی اون طرف خلیج فارس، یعنی اینقدر پول نداره خط لوله مثلا بکشه؟ کار یه روزه نیست این چیزها. زمان بره میگید. و الانم بالاخره این آقای موسوی و سردار موسوی اینها بالاخره دستشون به همه این جاها میرسه. بالاخره اینا اگر خسارت ما رو به اصطلاح پرداخت نکنن، وادارشون میکنن یه روز این کارو بکنن. ببینید نتانیاهو هر نوع تصفیه حسابی که ما بخواد بکنه، ما دیدیم تو جنگ 12 روزه کم آورد. برای همین آمریکا آمدن به این شکل. من همینو داشتم از میکنم. ولی کن ببینید چند تا اتفاق افتاده. اگه ببین تو این جنگ اینجوری نخواهد بود از نظر من که مثلا ما اسرائیل منهدم بکنیم تمومش میره. خب ما اون اتفاقی که داره میفته تو این 2 سال و نیم داره میفته اینه که 2 سال و نیم اسرائیل نسل‌کشی کرده تو غزه و لبنان. امروز اسرائیل محبوب یا منفوره؟ بیشک منفوره. تو آمریکا منفوره. حتی تو هند داره منفور میشه در نزد درصد بیشتری از افراد. و خود حکومت هند که خودشو چسبون به نتانیاهو، الان مردم میگن که تو که خودت به این چسبونی، الان این بحران اقتصادی که این آقا به وجود آورده برای دنیا، ما داریم آسیب میبینیم. و اتفاقا کشور هند جزء آسیب پذیرترین کشورهاست. چون ذخیره نفت و گاز نداره، LNG نداره. خب این
بنابراین در افکار عمومی غرب که بی نهایت به غرب محتاجه، اسرائیل که خودش چیزی نداره که یه که حکومت حالا نامشروعه ولی یه رژیمیه که هر چی داره از غربه. خب جوونا تو غرب نسبت به این نفرت پیدا کردن. خب الان دنیا که داره به سمت بحران اقتصادی پیش میره، کی رو مقصر میدونن؟ یعنی ترامپ و نتانیاهو و صهیونیستان. خب بنابراین نفرت داره مضاعف میشه. این در بلند مدت برای رژیم سمه. این رژیم که محتاج به حمایت خارجیه، این به اصطلاح در بلند مدت آسیب جدی میبینه. از طرف دیگه تو منطقه ما این کشور عربی سد دفاعی مستحکم غرب بودن. این حالا حکومت‌های فاسدی که در حاشیه خلیج فارس هستن، بله، اینها شرارت میکنن. خب همین دیدیم که همه حملاتی که انجام شد علیه ما با کمک اینا بوده. بله، اینا به شدت تضعیف شدن. دیگه مثل سابق نخواهد بود وضعیت امارات و قطر و بقیه‌شون. هرگز مثل گذشته نمیشه رفتار اینها و توانمندی مال اینا. بنابراین ما و با داشتن تنگه هرمز توازن به نفع ما داره تغییر پیدا میکنه. حالا امکان داره دوباره درگیر بشیم، ما که دنبال جنگ نیستیم، اون طرف مقابله، ولی پیروز نمیشه. ما امکان داره آسیبای مختلف ببینیم، آسیبای زیادی ببینیم، ولی بالاخره از این عبور میکنیم. اونها دوام نمیارن اونور خلیج فارس، بدتر از ما، چون اونها خیلی آسیب پذیرن. اسرائیل هم که تمام دنیا نسبت بهش نفرت پیدا کرده. خب این توازن داره به نفع ما میچرخه. و اینم به شما بگم، ما درسته امکان داره آسیب ببینیم بیشتر، ولی اقتصاد جهان اگه از هم فرو بپاشه، اون کارخونه امکان داره تو سراسر جهان کارخونه مثلا موشک بهشون نخوره، ولی اون کارخونه که دیگه از کار میفته فرق نمیکنه موشک بخوره. کارخونه موشک خورده فرقی نمیکنه. اونا آسیبشون از ما بیشتره، چون ما سالها تحریم بودیم. اینا کل ساختار اقتصادیشون به شدت آسیب پذیره. عرضم اینه، نمیخوام بگم مثلا ما همه چیز حل میشه و ما فردا پیروزیم. سختی در پیشه، الان شرایط هم مشکله، ولی دشمنانمون شرایطشون از ما سخت‌تره. بحران داخلی آمریکا یه بحران عظیمیه که از قبل بوده، حالا با این شرایط به اصطلاح که ما براشون به وجود آوردیم به خاطر رفتار خودشون، آسیب پذیریشون از گذشته خیلی بیشتر شده. عرضم خلاصه کلام اینه که اسرائیل در آینده در شرایط بدتری قرار میگیره و ما در آینده در شرایط نسبی بالاتری قرار میگیریم. بله. اگر که حالا این فرض همین باشه، یعنی اونو در وضعیت بدتر قرار بگیرن، ما انشالله وضعیتمون تثبیت شه و بهتر بشه. خب این عدم توازن دیگه، اون وقت دوباره مثلا ممکنه به سرشون بزنه که یه حمله‌ای بکنیم که حداقل آسیبی بزنیم به طرف ایرانی، بگیم که برابر این جنگ تموم شد. این کل دنیا داره تغییر پیدا میکنه. غرب در حال تضعیف شدنه. اروپا حماقتی که کرد این بود که با تناب آمریکا رفت تو چاه تو اوکراین، رفت نفت و گازش رو قطع کرد. 4 سال پیش اینا میتونستن اتفاقا با ما توافق کنن، بعد بیان تو ایران سرمایه گذاری بکنن. تو حوزه نفت و گاز نکردن. الان نه نفت و گاز ما رو دارن، نه نفت و گاز روسیه، هم نفت و گاز این کشورهای عربی رو به اصطلاح به دستشون نمیرسن. خب اینا آسیب پذیریشون رو به افزایشه. از طرف دیگه هم کشورهای روسیه، الان روسیه درآمد نفتیش رفته بالا، چین به هر حال تو این دعوا کنار نشسته و برخلاف آمریکایی که جنگ همش در حال جنگه، چین در حال ساختن کشورشه. با ما هم خوب رفتار میکنه، با ما همکاری داره، ولی آمریکا هی به اصطلاح هزینه نظامی برای خودش درست میکنه، نفرت در سراسر دنیا علیه خودش افزایش میده. خب توازن تو کل دنیا داره تغییر پیدا میکنه. ما هم داریم این توازن رو تغییراتش رو بهش سرعت میبخشیم. بله. آقای دکتر، به خصوص فرانسه و انگلیس خیلی جانب احتیاط رو تو این جنگی که آمریکا علیه کشور عزیزمون شروع کرد و البته اسرائیل
پیش گرفتن. به نظرتون مثلا این نمیدونم شاید خیلی خوشبینانه باشه اینکه مثلا اونا یه فرصتی رو برای خودشون مغتنم دونستن که آمریکایی‌ها که رفتن بیان با ایران ببندن، به اصطلاح امروزی‌ها دیل کنن ها؟ حالا باید دید، ولی که من یه مثالی رو عرض بکنم، حالا شاید بعضی خوششون نیاد. بعد از اینکه جنگ ما با صدام تموم شد، خب ایران واقعا انقدر آسیب زد به این مردک که رفت به کویت حمله کرد، ورشکسته شد، رفت اونجا پول بگیره که خب بعد همین حوادث رخ داد و آمریکایی آمدند و شکستش دادن. بعد حکومت تغییر پیدا کرد. این همکاری که آمریکا با صدام داشت و غربی‌ها باش همکاری داشتن و شوروی سابق باش همکاری داشت و کشور عربی باش همکاری داشتن، این برای ما مشکل بزرگی بود. خب بعد به دست خود این جاهل همه چیز عوض شد. کشور عراق شده کشور دوست. درست؟ ما هم هیچ نقشی نداشتیم. البته نقش اولیه داشتیم. ما تو جنگ باعث شدیم اینقدر این خرج بکنه که ورشکسته شد و این کارا رو کرد. بله. جنگ اوکراین برای ما شبیه همینه. غربی‌ها رفتن تو اوکراین کودتا کردن، بعد تو اوکراین رفتن جنگ داخلی رو انداختن، روس‌تبارها رو تحت فشار قرار دادن، اینا رو میکشن، باعث شد روسیه واکنش نشون بده. 4 سال جنگ شروع شد، هزینه‌های نظامی غرب خرج مقابله با روسیه شد، قطع کردن تجارت و قطع کردن نفت و گاز باعث شد که اقتصاد اروپا و اقتصاد کشورهای غربی آسیب ببینن و اقتصاد آمریکا. و آمریکا کلی موشک‌های زمین به هوا فرستاد به اوکراین برای مقابله با پهپادهای روسی. حالا همون پهپادهای روسی که یه دی انتقاد میکنن که چرا شما به روسیه پهپاد میدین، همون پهپادها باعث شده که هم روسیه به ما بیشتر دوستی بکنه، هم باعث شد که خیلی از این موشک‌های آمریکایی که برای همونجا خرج بشن. خب الان بعد از بیش از 4 سال جنگ تو اوکراین، شما حساب بکنید چقدر اینا پول خرج کردن و آسیب دیدن، هم از نظر اقتصادی، هم نظامی، هم سیاسی، هم اختلافی که بین روسیه و چین الان هستش، مقایسهش بکنیم با گذشته. اگه این 4 سال خورده جنگ، حالا من که از جنگ خوشم نمیاد، ولی به هر حال اینا خودشون این وضعیت رو به وجود آوردن. اگه این 4 سال اندی جنگ نبود، آمریکایی‌ها و اروپایی‌ها در برابر ما امروز با قدرت بیشتری ظاهر می‌شدن. خیلی قدرتشون از حالا بیشتر بود. 4 سال خورده با روسیه با اون بزرگی و با اون تحلیل رفتن. 2 سال هم درگیر غزه بودن. همون جوری که خدا به اصطلاح بعضی از کلمات شاید به کار نباید برد، گذاشت تو کاسهشون در گذشته، اینجا در دوره فعلی همین کارو کرد. اسرائیلی هم همینطور دیگه، اونام تو غزه تحلیل رفتن تو اون 2 سال. ببین جنایت کردن، تحلیل قدرتشون ازش کم شده، ولی جنایت، یعنی تمام دنیا میگن اصلا علتی که اینا سعی کردن ادعا بکنن که ایران هزاران نفر، 10,000 نفر رو کشتند و از این برای چی؟ برای اینکه اینو تطهیر بکنن، برای اینکه همه دنیا فهمیدن و کسی باور نکرد. تمام دنیا مردم بیدار شدن نسبت به گذشته، میبینن داستان چیه، میبینن که این غربی‌ها همش دروغ میگن، خودشون شر درست میکنن، خودشون جنایت میکنن. بنابراین رژیم اسرائیل خودشو نابود کرده. خود اسرائیلی وقتی میان خارج، مردم خوششون میاد. هر جا میرن برای تفریح، برای مردم توهین بهشون، اینا رو اعلام نمیکنن، آدم کشین. ولی شما تا این سفر پاکستان، خدا میدونه چند مردم مهربونی هر جا میرفتیم مردم با ما مثل قهرمان رفتار میکرد. نه که حالا مثلا ما کاری کردیم، بخاطر چون ایرانی بودیم، یعنی کارمندان هتل، مثلا هر کی، خبرنگارا، همه ایران رو واکنش خوب داشتن. فراتر از خوب، فوق‌العاده. آیا دکتر صحبتی هم در میگرفت مثلا یه وقت اظهار نظری؟ عاشق ایرانه جدا؟ واقعا. حالا شما از هر کدوم از این دوستانی که اونجا بودن خبرنگار، با آقای دکتر خان علیزاده بیا ارتباط تصویری داشتیم، ایشون هم به من گفت منتها این عاشق ایرانن به دلیل اینکه خان علیزاده هم حالا این کشور غربی که اینقدر دموکراتیکن حساب توییتریشون رو بستن. تازه خیلی از ایرانی رو دارن میبندن. احتمالاً منم
ببندن. ولی حالا ببخشید وسط کلام نه خواهش می‌کنم. پریدم. همه دوستانی که اونجا بودن میدیدن هر کی مثلا میرفت، مثلا مثال نمیخوام بزنم، نه ببین، هر کسی طرف بودم اونجا اظهار ارادت میکرد، کاری با من نداشته، فقط میگفت این ایرانیه، این مال هیئت ایرانیه. مثل اینکه مثلا قهرمانان جنگ از میدان برگشتن اینجوری از ما همه استقبال میکردن. فوق العاده بود. چه جالب. این به خاطر اینه که مردم میبینن دیگه، مردم از رسانه غربی عبور کردن، باور ندارن. اونا وقتی به یک مثلا به ایران بد میگن، اینا میگن حتما پس ایران کارش درسته که اینا به ایران برعکسشو کاملا نتیجه میفهمن. مردم پیچیده، به قول معروف پیچیده تر از این غربیا هستن. ببینید بالاخره تکنیک‌های رسانه‌ای اینطوری است که متطور متفاوته. اتفاقا غربیا دیگه مثل سابق اون حرفه‌ای‌گری رو حالا ندارن. من می‌خواستم دقیقاً در گذشته خیلی بهتر حق بازی می‌کردن. می‌خواستم ازتون بپرسم که مخاطب باهوش‌تر شده یا اونا خیلی درجا زدن؟ هر دو یه بیداری به وجود اومده، ولی اونها هم هر چقدر این امپراتوریشون ضعیف‌تر میشه، همونجوری که میبینی که یکی مثل ترامپ میاد سر کار، منش و رفتار عمومیشون هم همینجوری میشه. میگم واشنگتن پست مثلا مقاله مینویسن که ما باید ترور بکنیم. آخه توی رسانه رقیب جنایتکارا شدی. این نشون میده که اینا اون به اصطلاح عقلانیت، نه به معنی مثبت، با اون عقلانیتی که 20 سال 40 سال پیش داشتن، که با اون عقلانیت بر دنیا تسلط پیدا کردن و به اصطلاح مسلط موندن، اونو دیگه ندارن. متشکرم. من آخرین سوال رو ازتون بپرسم و خیلی هم ممنونم وقت گذاشتید. تقریبا از همه مهمانان محترمم که در حوزه تحلیل حضور دارن میپرسم. در جمیع شرایط و در نهایت شما این مسیر رو چطور میبینید؟ نمیخوام شعاری بگیم که ما در نهایت پیروزیم و فلان و از این صحبت ها. ولی این اتفاقی که الان توی کشورمون افتاده، این انسجامی که وجود داره، این همراهی و همدلی که وجود داره، به نظرتون در نهایت ما رو به کجا خواهد رسوند؟ اون طرف هم یه آدم دیوونه‌ایه که بالاخره قدرت یک نظامی دنیاست، یه وحشی هم مثل صهیونیست‌ها همراهشه. نباید تعارف کرد. من که نسبت به آینده دلم روشنه و خب من قبلا هم عرض کردم، من نمیگم که چالش و سختی در پیش نداریم، خب ولی نسبت به آینده خیلی امیدوارم. سختی هایی رو که این ملت کشیدن به نظرم 100% نتیجه میده. و حالا من نمیخوام خیلی بحثای رو بکنم که بلد نیستم. ببین مثلا من سوالم دلم روشنه یعنی فقط دلم روشنه، ته دلم یه چیزی هست یا شما شواهدی دارید؟ شواهد هست. دشمنمون خیلی احمقه، خیلی فاسده، بیش از پیش احمق و فاسد هست. بله. ببینید مثال عرض میکنم. میفهم. اگر یکی مثل اوباما الان سر کار بود و این کار رو با ما میکرد، با نه اوبامای امروزی، اون اوبامای اون روز، بله. این کار میکرد، اینا خیلی با بهتر بلد بودن اختلاف بندازن تو داخل کشورمون. الان خیلی مشکل دارن تو این زمینه. اگر در گذشته اگر میخواستن که مردم کشور مختلف رو علیه ما بسیج بکنن، خیلی بهتر از حالا این کار. الان یک فردی یک حرکتی علیه ایران کرده و علیه شیعیان. بله. اهل سنت بهش میتازن، اهل سنت بهش. بله. این تو پاکستان اکثر اینهایی که شیفته ایرانن اهل سنتن. بله. یعنی تمام تلاشی که تو این 47 سال انجام شده برای اینکه اهل سنت رو ضد ما بکنن، وهابیت و سلفیگری، این سرویس‌ها ترویج بدن، تمام این تلاش‌ها داره از بین میره. تلاشی که کردن که نمیدونم تو برنامه شما گفتم یا نه، یکی از کمونیست‌های خیلی
مؤثر برزیل بله. و یکی از دوستانم که کمونیسته، حالا یه نکته دومی هم میگم بعد تمام میکنم. این به ایشون گفته که دوست منه، گفتش که اگه ایران تو این جنگ پیروز بشه من شیعه میشم. یه کمونیست شاخص تو برزیل. این دوستش که اونم نسبتا آدم شناخته شده ایه، ایشون من گفتش به یکی از نزدیکانم، گفت من خیلی مداحیای ایرانی الان گوش میدم. من یعنی ظاهرا اینجوری که ایشون گفته، ظاهرا اینجوری که این کمونیسته که دوست اونه گفته، مارکو گفته که الان تو آمریکای لاتین مداحی یه مداحی گوش میدن، اصلا نمیدونن دارن چی میگن ولی خوششون اومد. یک جوونی تو آمریکا، حالا شاید جوونا بشناسن، به اسم سنیکو، من که نمیشناختمش، پیر مردم، ولی 2 بار تو برنامهش رفتم. این به ایران علاقه‌مند شده و به من گفتن که تو برنامه‌اش گاهی اوقات مداحی میذاره. مثلا این مسلمون شده چند سال پیش. من میخوام بگم که فضای دنیا عوض شده و قبلا عرض کردم در کشورهای غربی، حالا نمیخوام بگم مدینه فاضله است و از این حرفا، تا بالاخره تا اون باعثی بالاخره دیگه دنیای پیچیده است و آخر سرم بالاخره همه چیز وارثین این کره خاکی مستضعفین خواهند بود. ولی یک تغییرات بنیادین صورت گرفته و از طرف دیگه قدرت حاکمیت بر تنگه هرمز که امروز در دست جمهوری اسلامی ایرانه، یک تغییرات بنیادین رو هم به وجود میاره. من که نمیگم مثلا 3 ماه دیگه اوضاع خوب میشه و قیمت برنج مثلا میاد پایین و مثلا مشکلات اقتصادی خوب میشه و نه، ماهای آینده سختی خواهیم داشت. انشالله افرادی که ثروتمندن تو این ماهای آینده کمک بکنن به افرادی که آسیب، یعنی یکی از هنرهایی که مردم کردن اینه که خوب استقامت کردن و خوب بیشتر اونایی که توانمندن به افراد آسیب پذیر بیشتر کمک کنن تا از این دوره انشالله عبور بکنیم. ولیکن به رغم همه سختی‌ها و سختی‌های چه بسا بیشتر و بلکه خیلی بیشتر که در پیش خواهیم داشت، من مطمئنم که ما به اصطلاح پیروز این میدان هستیم انشالله. خیلی متشکرم وقت گذاشتید. نکته‌ای باقی مونده آقای دکتر؟ نه، فقط سرفه نکردم این دفعه. آره. به من تیکه انداخت. کارتونم اومد حلالیت طلبید از من. به من آره، چون داستان قبلا اینجا داستان سرفه داشتیم همه. ولی به هر حال خیلی خوب، ما در خدمتیم. خدا شما رو حفظ کنه. ممنونم و امیدوارم که دوباره بتونم میزبان جنابعالی باشم. الان سرفه کردم. شبکه. در شبکه مردم میگه این چی داره میگه. شما برادر عزیز من هستید و مردم خیلی شما رو دوست دارن. حالا اگر میفرمایید بعضی وقتا نمیدونم کسی تو خیابون میاد حرفی میزنه و اینا، ولی انصافا میدونم که خیلی درصد خیلی بیشتری مردم شما رو دوست دارن. شخص من نیست، چون من هیچ فضیلتی ندارم، ولی چون حرفایی رو میزنم که اینا قبول دارن، محبت دارن، اونم که از من خوششون نمیاد خب حق دارن. زنده باشید. متشکرم. با شما خداحافظی میکنم. از شما بینندگان محترم ممنونم که همراه بودید. در کانال های ایتا و بله با نشانی ادسان افق آندرلاین تیوی برش‌هایی از همین برنامه رو ملاحظه خواهید کرد.